انتخابات میدونید؟ انتخابات 11 اکتبر. شما با نامزدها آشنا شدید؟ بله. کیا هستند؟ رستم امامعلی جناب خودش با 2 فرزند داشت. پانزده سال پیش از این همین گونه یک انتخابات شده بود. در اونجا یادتون باشد ولیخان سلیم با بشار شاه و این شخصیت های هم پیشنهاد شده بودند که اونها با همین حرکت ها و با همین گویم که پیشنهاد ها و با همین سخن های غیر گویم وای خود قابل قبول خود خیلی اندیشه های زیادی رو در سر مردم با وجود آوردن و همون یک مسابقه بسیار خوبی انتخاباتی برای منصب پرزیدنت جمهوری تاجیکستان رو خدشه‌دار نمودن. امروز هم ببینید نامزدهایی که پیشنهاد شدن در مورد اونها هم عین همین سخنها و صحبتها هست. عزت امان شما چی در نظر دارید؟ بله، من گمان کردم که به جای استاد دکتر سفروف یک نفر از حقوقدانهای حکومت کشور بیاد، چون که حقوقدان باید با حقوقدان صحبت کند. راستی من نمیدونم درباره چی با استاد سفروف صحبت کنم، چون که ایشون سیاست شناس و سیاستمدار هستند. گذشته از این ببینید وقتی که استاد سفروف درباره نمیدونم رشد دموکراسی و دولت داری و حقوق بنیادی و اینا صحبت میکند و تینجای امانی، مگر افغانستان جنگ زده دموکراتی تر از ما است که در انتخابات رئیس جمهوری افغانستان 18 تا کاندید داشتیم و در انتخابات رئیس جمهوری اسلامی ایران 54 نفر کاندید بودند. یعنی اونا بیشتر از ما دموکراتی تر هستند که به هر یک شهروند حقوق انتخاب شدن و انتخاب کردن را دادند. ما درست میگه استاد سفروف، ما قبل از رسیدن به کانستیتوسیون نو، یعنی زمان میشود گفت نیمه استقلال، یک کانستیتوسیون داشتیم که او کانستیتوسیون برای ما حقوق خودپیشبری را میداد. درست است که نفرای مثل بابی شاشایف و بوری نمیدونم سلیموف یا کسی دیگر هم که بودن، ولی خب چی اشکال دارد که اونا بودن و کسای دیگر هم بیاد؟ مثل دقیقا همین که عبدالحلیم غفاروف میگه من مترو میسازم و نمیدونم عثمان زاده میگه که من مردم به کیهان میبرم. هیچ اشکال ندارد. حالا اینا که از احزاب میروند چی فرقی از همون کسای میروند که مثلا سال 92 91 داشتن؟ هیچ فرقی نمیکند. ببینید از سال 94 وقتی که تدوین سرقانون کشور، ببخشید سرقانون حالا دیگه عوض شده است، با همون اصلاحاتی که وارد شده نام سرقانون عوض شد، کانستیتوسیون کشور اگر فهموتر باشد، ما یعنی قانونگذار چخیلی که استاد سفروف میگن تمام کار رو انجام داده است که کار به فایده رژیم حاکم انجام یابد و رژیم حاکم همه کار انجام داده است که مردم و ملت امکانیت پیشبری خود به انتخابات نداشته باشند و این حق به یک گروه علاهیده سیاسی اون میشود گفت الیت سیاسی دادن که یعنی رژیم هر وقت خواست اونا را میترد به چپ یا خواست به راست حواله کند.